سلام علیکم. علیکم سلام دخترم. امانت شما. خاله خدا رو شکر که عروسی زودتر تموم شد و اصلا به شب نرسید و منم نگران بودم که امانت یکی پیشم هست و زودتر میخواستم بهش برگردونم. شما لطفاً با دقت ببینید که سالم هستش یا نه و یا اینکه آسیبی ندیده باشه. خیالم راحت شه. اصولش هم همینه. وقتی کسی امانتی میگیره امانت رو دوباره صحیح و سالم برگردونه، مگه نه؟ یه چیزی بهتون بگم الینا. اسم خیلی ازت تعریف میکنه. از شما هم همینطور. فکر نمی کنی یه خورده باید رفتارتون رو عوض کنین تا که تعریف اون دروغ نشه؟